نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 9. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. چارچوبی برای نمایان کردن عظمت. مردان بزرگ با آنچه ذاتی است زندگی می کنند، با آنچه سطح است نمی مانند. آنان با واقعیت می مانند، نه با آنچه نمایشی است. یکی را رها می کنند و دیگری را نگاه می دارند. لاو تسو. میلیاردر با صدای بلند گفت: سلام رفقا، سر وقت اومدید، مثل همیشه، آفرین. ساعت 5 صبح و اگرچه پس مانده مهتاب هنوز در آسمان بود. پرتوی سپید دم به این 3 نفر سلام میداد که روی ساحل بی‌نقص ایستاده بودند. نسیم معطر دریا با رایحه‌ای از خطمی سرخ، میخک، صدپر و مریم پیچ میخورد. یک دلیجه جزیره موریس، نادرترین گونه شاهین در تمام دنیا، بالای سرشان پرواز میکرد و کبوتری صورتی، نادرترین گونه کبوتر در دنیا، نزدیک نخلی شاداب به کار خود مشغول بود. خانواده ای از مارمولک ها که داشتن به جای مهمی می رفتن به سرعت رد شدند و یک لاک پشت غول پیکر آلدابرا در علفزاری به فاصله کمی از ساحل می خزید. تمام این شکوه و جلال طبیعی روح این 3 عضو باشگاه 5 صبحی ها را که روی شنها ایستاده بودند جلا داد و سطح شادیشان را بالا برد. میلیاردر به بطری که در اقیانوس شناور بود اشاره کرد. همانطور که انگشتش را به چپ و راست تکان میداد، بطری هم به طرفین در حرکت بود. وقتی انگشتش را میچرخاند، بطری هم داخل آب همراهش میچرخید و وقتی دستش را به آهستگی بالا می برد، بطری انگار روی سطح اقیانوس بالا می رفت. خیلی زود بطری توسط جریان آب روی شنهای خیس ساحل فرود آمد و معلوم شد تکه‌ای پارچه ابریشمی داخلش لوله شده. تصور کنید این صحنه ها چقدر می تواند مرموز باشد. میلیاردر با خوشحالی اعلام کرد یک پیغام توی بطری. بعد مثل یک کودک شیطان شروع کرد به دست زدن. او مطمئناً شخصیتی غیرعادی و شگفت‌انگیز بود. اضافه کرد این پیام حال و هوای جلسه آموزشی امروزمون رو به راحتی تنظیم میکنه. بعد بطری رو برداشت، درش رو باز کرد و پارچه رو بیرون کشید. تصویر زیر روی پارچه کوک خورده بود. همان موقع یک پروانه با رنگ‌های زیبا روی نوک گوش چپ استون رایلی فرود آمد. لبخند زد و گفت: سلام رفیق کوچولو، خوشحالم دوباره میبینمت. بعد مرد با نفوذ اضافه کرد: وقتی با مهندسی معکوس میفهمید که ستاره ها، هنرمندان چیره دست و نوابغ چطور موفقیت هاشون رسیدن، متوجه میشید که به واسطه آگاهی بالاشون از فرصت های موجود برای رسیدن به عظمت هر روزه الهام گرفتن، انتخاب های هر روزه بهتری انجام دادن و به نتایج هر روزه بهتری رسیدن. آقای رایلی به مدل آموزشی اشاره کرد. بعد ادامه داد: این قدرت خودآموزیه. وقتی شما از ایده های نو آگاه میشید، هم از لحاظ حرفه‌ای و هم از لحاظ فردی رشد میکنید. وقتی از لحاظ شخصی و حرفه‌ای رشد میکنید، در سطح بالاتری برای رسیدن به بلند پروازی هاتون اقدام میکنید و البته وقتی قابلیت شما برای محقق کردن رویاها و آرزوهاتون افزایش پیدا میکنه، درآمد و اثرگذاریتون توی این دنیا بیشتر میشه. با انگشتش روی قدم 3 نمودار ضربه زد. به همین دلیله که تصمیم شما برای آغاز این برنامه آموزشی همراه من
عاقلانه بود و این چیزیه که این چهارچوب طراحی شده تا به شما یاد بده. میلیاردر شکم خوشفرمش را خاراند و نفسی عمیق از هوای اقیانوس فرو کشید. و این رو هم بگم که به خاطر دیدگاهی که افراد شاخص نسبت به دنیا دارن و رفتاری که در رابطه با حرفشون از خودشون نشون میدن و از اونجایی که حضور و عمل کرده اونها در زندگیشون با توده مردم فرق داره، با القابی مثل دیوانه، وصله ناجور، عجیب و غریب خطابشون میکنن، در حالی که هیچ کدوم از اینها نبودن. اونها فقط در سطح بالاتری، در فضای نادرتری سیر میکردن. اونها چالش رو به حرفشون وارد کرده بودن. اونها هفته ها، ماه ها و گاهی سالها رو صرف اجرای فوت کوزه‌گری و تکمیل ریزکاری های اثرشون میکردن. حتی وقتی وحشت زده، تنها یا بی‌حوصله بودن. خودشون رو وادار میکردن کنار اثرشون بمونن و کار رو ادامه بدن. در تجربه رویاهای قهرمانانشون به واقعیت ثابت قدم بودن، حتی وقتی توسط توده مردم درک نمی شدن. مسخره می شدن یا مورد حمله قرار می گرفتن. خدایا، من واقعا نوابغ دنیا رو تحسین می کنم. واقعا. هنرمند خیلی کوتاه گفت هرچه جامعه بیشتر از حقیقت فاصله می گیرد، بیشتر از کسانی که حقیقت را به زبان می آورند تنفر پیدا می کند. کارآفرین هین ور رفتن با دستبندش به هنرمند نگاه کرد. هنرمند ادامه داد این نقل قول از جورج اوور بود و این یکی هم از آلیس واکر گفته. هرگاه زیبایی در پیرامون خود خلق می کنید، در حقیقت روح خود را از نو ابقا می کنید. میلیاردر صنعتی گفت استادان جوری نتیجه خلق می کنند که کارکنان عادی اونها رو وسواس لقب میدن. اما واقعیت شاخص بودن اینه که آنچه که 95% افراد ازش با عنوان رفتار وسواسگونه یاد میکنن، از نظر 5% ممتاز بهایی که برای رسیدن به تعالی باید پرداخته بشه. بیایید یه بار دیگه به این مدل نگاه کنید تا کمک کنم درک بهتر و دقیق تری ازش پیدا کنید. میلیاردر این را گفت و بر نمودار روی تکه پارچه دست کشید. بعد ادامه داد اکثریت مردم این سیاره در این دوره اسیر سطحی نگری شدند. سطحی نگری نسبت به قدرت خودشون برای قیام. سطحی نگری نسبت به احتمالاتی که با قابلیت هاشون محقق میشه. سطحی نگری نسبت به دانش، عصب شناسی مرتبط با تعالی و برنامه‌های روزانه سازندگان در تراز جهانی و بلند پروازی هایی که دوست دارن باقی زندگیشون رو حول اونها بسازن. توده مردم اسیر تفکر مبهم و غیر دقیق شدن و تفکر مبهم و غیر دقیق موجب ایجاد نتایج مبهم و غیر دقیق میشه. یک مثال کوتاه از هر آدم عادی آدرس بپرسید، اغلب اوقات متوجه میشید که آدرسی که بهتون دادن واضح نیست، به این خاطر که طرز فکرشون واضح نیست. میلیاردر ترکه‌ای از روی ساحل برداشت و به لغت جزئی نگری روی نمودار اشاره کرد. اسطوره‌های موفقیت با مردم عادی خیلی فرق دارن. اونها میدونن که آگاهی در حد افراد غیر حرفه‌ای هرگز به نتایج سطح بالای حرفه‌ای منتهی نمیشه. حالا یک مثال دیگه میزنم که امیدوارم توجه شما رو به این بینش مهم جلب کنه. من یکی از طرفدارهای پروپاگورس مسابقات فرمول 1م.
اخیراً دعوت شدم تا با تیم محبوبم توی پیست وقت بگذرونم. توجه اونها به کوچکترین جزئیات، تعهدشون به ارائه عالی ترین عمل کرد و ارادهشون برای انجام هر آنچه برای دستیابی به عالی ترین نتایج لازمه نه تنها عامل تایید بلکه الهام بخش هم بود. در این مورد هم نیاز اونها به داشتن نوعی توجه و تمرکز وسواسگونه به کوچکترین جزئیات و اهمیت رویکرد چالش پذیری در زندگی حرفه‌ای و شخصیشون به دید مردم عادی عجیب میاد. اما تیم فرمول 1 تنظیمات بی‌نقصی که روی اتومبیل‌های مسابقه انجام میدن، سرعت عمل فرابشریشون در زمانی که اتومبیل برای تنظیمات و تعمیرات فوری توقف میکنه و حتی طرز نظافت منطقه توقف با جاروبرقی صنعتی بعد از ورود مجدد اتومبیل به دور مسابقه واقعاً خارق‌العاده است. این نکته‌ایه که میخوام بهش اشاره کنم. 5% افراد ممتاز در نگرش، رفتار و فعالیت‌هاشون جزئی نگرن، نه سطحی نگر. هنرمند انگشت به دهان پرسید: یعنی به اون حد دقیقاً که بعد از خروج اتومبیل از توقفگاه سطح آسفالت رو جاروبرقی میکشن؟ بله، تمام منطقه رو جاروبرقی میکشن. وقتی دلیل این کار رو ازشون جویا شدم به هم گفتن حتی اگر 1 مولکول از رسوبات وارد موتور اتومبیل مسابقه بشه ممکنه به قیمت برنده نشدن راننده تموم شه، یا حتی بدتر ممکنه باعث بشه راننده جونش رو از دست بده. در واقع حتی یک خطای کوچک از جانب حتی یکی از اعضای تیم میتونه منجر به بروز فاجعه بشه. حتی یک پیچ شل به واسطه فقدان تمرکز یکی از اعضای تیم میتونه به استراتژی منتهی بشه. یک آیتم تیک نخورده توسط منشی تیم میتونه موجب فاجعه بشه و حتی یک سنجش اغماض شده توسط یکی از اعضای تیم که قبل از ورود اتومبیل به توقفگاه داشته با موبایلش بازی میکرده میتونه به قیمت از دست دادن جایگاه اول برای راننده و تیم تموم بشه. کارآفرین اعتراف کرد: کم کم دارم به این نتیجه میرسم که روی کردی که شما ازش حرف میزنید خیلی مهمه. امروزه عده معدودی از اهل تجارت، هنر، علم و ورزش به این شکل فکر و رفتار میکنن. گمونم خودم هم قبلا عادی بودم، اما حالا به جایی رسیدم که این موارد رو میدونم. داشتن آگاهی، سطح بالا نسبت به اموری که انجام میدیم و اتخاذ رویکرد دقیق و مسئولانه برای ارائه کار بی‌نقص، توجه بسیار زیاد به جزئیات، کار کردن زیاد روی نکات ریز، ایجاد نتایج دقیق به جای انجام بی‌دقت و غیر حرفه‌ای کار، کمتر وعده دادن و بیشتر عمل کردن، افتخار کردن به مهارتمون، تعمق و پذیرش، به قول خودتون جزئی نگری به جای سطحی نگری. میلیاردر متواضعانه گفت: البته نباید پا روی حق بذارم. تمام این حرفها و مدل‌های فکری توسط سخنران به من یاد داده شده، اما بله، وقتی صحبت به تعالی میرسه جزئیات دارای اهمیتن. جایی خوندم که فاجعه شاتل فضایی چلنجر که قلب‌های زیادی رو شکست به واسطه ساقط شدن یک اورینگ ساده که متخصصین 70 سنت روش قیمت گذاشتن اتفاق افتاد. تنها ساقط شدن یک قطعه بی اهمیت باعث شد جان افراد به شکل خوفناکی گرفته بشه. هنرمند گفت: این موضوع من رو به یاد ورمیر، نابغه هلندی میاندازه. اون یه نقاش
و همیشه به دنبال ارائه بالاترین کیفیت کار بود. اون تکنیک‌های مختلف رو آزمایش می‌کرد تا بتونه جوری نمود نور طبیعی رو در نقاشیاش پیاده کنه که به نظر سه‌بعدی بیان. آثاری که اون خلق کرد عمق خاصی داشتن. از هر قلمی که میزد جذابیت و از هر حرکتش خلوص میبارید. من هم با شما موافقم. هنرمند متوسط روی کردی سبک ابتدایی و ناشکیبا به آثارش داره. تمرکز اونها بیشتر روی پوله تا هنرشون. توجهشون روی شهرت، نه نکته بینی. و گمونم به همین دلیل اونها هیچ وقت نمیتونن به آگاهی و فراست سطح بالایی که در انتخاب بهتر یاریشون میکنه باعث خلق نتایج بهتر میشه و اونها رو به اسطوره‌های زمینه کاری خودشون تبدیل میکنه دست پیدا کنه. کم کم دارم متوجه میشم که این مدل ساده چقدر قدرتمنده. میلیاردر گفت من عاشق نقاشی بانوی آبی پوش، هینه خواندن نامه، اثر ورمیم و البته دختری با گوشواره مروارید و با این حرف مهر تأییدی بر شیفتگیش برای هنر زد. کارآفرین در حالی که چشمهایش از تعجب گرد شده بود گفت از بینشی که با ما در میون گذاشتید خیلی خوشم اومد و دست هنرمند را گرفت. آقای رایلی چشمکی زد. با دیدن رابطه رمانتیک رو به پیشرفت آن دو زیر لب با خود گفت میدونستم این اتفاق میفته. بار دیگر چشمها را بست. پروانه هنوز روی گوش این دولتمند غیر عادی نشسته بود، همانطور که بالهای رنگارنگ و بدیعش را به هم میزد. آقای رایلی این شعر از مولانا شاعر بزرگ را خواند: آمده ای در قمار کیسه پر زر بیار، ورنه برو از کنار قصه و زحمت ببر. کارآفرین پرسید میدونم یه سوال ازتون بکنم؟ البته. فلسفه چالش پذیری و جزئی نگری چه نقشی در روابط فردی بازی میکنه؟ بارون بی پیراهن صاف و ساده جواب داد نقش جالبی نداره. سخنران من رو با مفهومی آشنا کرد به نام وجه تاریک نبوغ. مطابق این ایده اساساً هر موهبت انسانی یک عیب هم با خودش داره و همون خصوصیتی که فرد رو در یک زمینه خاص میکنه باعث میشه در زمینه دیگه نتونه جاگیر بشه. واقعیت اینه که بسیاری از نوابغ دنیا زندگی‌های شخصی نابسامانی داشتن. موهبت اونها برای دیدن چیزهایی که عده کمی قادر به دیدنشون بودن در بالاترین سطوح استانداردها نگهشون داشت و در نتیجه فقط زمانی احساس رضایت داشتن که برای مدت طولانی روی جزئیات کوچک پروژه هاشون کار میکردن و با بیقراری به دنبال کامل کردن شاهکاراشون بودن. اونها با نوعی انضباط فردی نادر فعالیت میکردن، به ندای قلبشون گوش میدادن و همونطور منتقدین رو نادیده میگرفتن و همین موجب میشد به سختی روابط شخصی ایجاد کنند. مردم در مورد اونها دچار سوء تفاهم می شدن، چرا که ارتباط با اونها رو دشوار و خودشون رو متفاوت، انعطاف ناپذیر و نامتعادل می دیدن. میلیاردر این رو گفت، روی زمین دراز کشید و با سرعت زیاد شروع کرد به شنای استقامت رفتن. بعد در حالی که به کبوتر سفیدی که بالای بام خانه ساحلیش در پرواز بود نگاه کرد. 20 تا حرکت بشین پاشو با پرش انجام داد و بعد حرفش را از سر گرفت. و بسیاری از این اسطوره‌های خلاقیت، بهره‌وری و عملکرد متعالی واقعاً از تعادل خارج بودن. اونها کمالگرا، هنجار شکن و متعصب بودند.
و این وجه تاریک نبوغه، همون چیزی که شما رو در زمینه حرفتون شگفت‌انگیز میکنه و زندگی شخصیتون رو به نابودی میکشونه. فقط دارم حقیقت رو به شما رفقا میگم. این رو گفت و کمی از بطری آبی که نوشته های ریزی روی بدنش داشت نوشید. اگر از نزدیک و دقیق به بطری نگاه می کردید این نوشته رو می دیدید. پیام فیلیپ مقدونی به قوم اسپارت. به شما توصیه می شود که بدون فوت وقت تسلیم شوید، زیرا اگر به سرزمینتان لشکر کشی کنم مزارعتان را نابود، مردمانتان را قتل عام و شهرتان را نابود خواهم کرد. و جواب قوم اسپارت اگر میلیاردر با انرژی وافر گفت اما فقط چون استعداد شما معایب خودش رو داره به این معنا نیست که نباید اونها رو بروز بدید. فقط باید آگاهی داشته باشید که در چه زمینه‌هایی از زندگی شخصیتون ممکنه اسباب دردسر شما بشن و اون موارد رو مدیریت کنید. و همین موضوع به شکلی زیبا ما رو برمیگردونه به مدل یادگیری امروز صبح که اساس تمام چیزهاییه که درباره ارزش متحول کننده باشگاه 5 صبحی ها یاد میگیرید و اینکه چطور اون رو به شکل یک عادت موندگار تثبیت کنید. مدیر صنعتی خم شد. ترکه‌ای آب خورده برداشت و با آن به پارچه ابریشم اشاره کرد. لطفاً همیشه شعار اصلی عملکرد متعالی رو که این چهارچوب برای رسیدن به عظمت بر اساس اون ساخته شده به یاد داشته باشید. با آگاهی هر روزه بیشتر میتونید تصمیم‌های هر روزه بهتری اتخاذ کنید و کم کم شروع می‌کنید به دیدن نتایج هر روزه بهتر. سخنران اسمش رو گذاشته فرمول 3 مرحله‌ای موفقیت. ببینید به طور مثال با آگاهی بیشتر از قابلیت ذاتیتون برای دستیابی به چیزهای بزرگ یا گنجوندن روش 5 صبح در برنامه صبحگاه بهره‌وری شما افزایش پیدا میکنه و شما از بین جماعت سطحی نگر که اکثریت جمعیت زمین رو تشکیل میدن قیام میکنید و به میان جماعت جزئی نگر قدم میذارید. این سطح متعالی از بینش و آگاهی به نوبه خودش تصمیم‌های هر روزه شما رو بهینه سازی میکنه و منطقاً وقتی شما تصمیم‌های درستی بگیرید روال سردمداری، موفقیت و اثرگذاریتون به طرز قابل توجهی سرعت میگیره، چون این تصمیم‌های شمان که نتایج رو رقم میزنن. من و آقای سخنران برای یکی از جلسات آموزشیمون در لوتسنن سوئیس ملاقات کردیم. اونجا شهر زیباییه که روی یک رود باشکوه بنا شده و کوههای شگفت‌انگیزی محصورش کردن. مثل سرزمین توی قصه هاست. خلاصه یک روز صبح سخنران یک قوری آب داغ و چند تکه لیموی تازه سفارش داد تا بتونیم چای لیموی تازه درست کنیم. اون اغلب صبحها چای لیمو می نوشه. نکته اینجاست هنرمند در حالی که خالکوبی روی دستش جمله ای از اندی وارهول من فکر نمی کنم مردم بمیرند آنها فقط به فروشگاه‌های زنجیره‌ای می‌روند را می‌خواراند. گفت این باید جالب باشه. میلیاردر ادامه داد سینی از راه رسید. جنسش از نقره علا بود و وسایل چای از چینی مرغوب. همه چیز به بهترین درجه تنظیم شده بود و اینجا روی خوب گوش کنید. اون کسی که وظیفه‌اش قاچ کردن لیموها بود مشخص بود که کارش رو با چالش پذیری و تعهد وافر انجام داده، چون دانه ها رو از لیمو جدا کرده بود. جالبه نه؟
میلیاردر بنا گذاشت به اجرای همان رقص عجیبی که در تالار همایش میکرد. بعد از رقص ایستاد. کارآفرین و هنرمند سر به طرف این جنباندند. کارآفرین در حالی که وانمود میکرد حواسش به خاطر رقص میلیاردر پرت نشده است گفت این یه سطح غیر معمول از دقت و توجه به جزئیات در دنیای پر از سطحی نگری و بی‌علاقگی به کار و وظایفه. میلیاردر خاطر نشان کرد آقای سخنران از پدیده‌ای که امروزه در تجارت شیوع پیدا کرده با عنوان غیر حرفه‌ای‌گری جمعی در کسب و کار یاد میکنه. کسانی که باید تلاش کنن تا رضایت مشتری رو جلب کنن مهارت‌های خارق‌العاده رو به نمایش بذارن و در سطح فوق‌العاده برای سازمانشون ارزش ایجاد کنن تا هم خودشون و هم شرکت‌هاشون موفقیت رو تجربه کنن. همه در حال تماشای کلیپ‌های مسخره روی موبایل‌هاشون و خرید آنلاین کفش یا پرسه زدن در فضای مجازی هستند. در هیچ دوره‌ای ندیدم که افراد اینطور از لحاظ ذهنی از کارشون منفک در خسته بشن و در هیچ دوره‌ای ندیدم که افراد تا این حد توی کارشون خطا کنه. میلیاردر دوباره با ترکیب به فرمول 3 مرحله‌ای اشاره کرد. جدا کردن دانه‌های لیمو استعاره‌ای برای اینکه شما رو برای تغییر از سطحی نگری به جزئی نگری به چالش بکشه. یعنی چالش پذیری واقعی نه تنها در روی کرده شما به زندگی حرفه‌ای بلکه در عملکردتون در زندگی شخصی. این به معنای ژرف نگری واقعیه، چون به طرز فکر، رفتار و انجام وظایفتون مربوطه. کمالگرایی سالم و تلاش خستگی ناپذیر برای بهترین بودن چیزیه که من روی این ساحل زیبا به شما 2 نفر انسان خوب پیشنهاد میکنم. این به شما چیزی رو میده که سخنران با عنوان میم ر عین یعنی مزیت رقابتی عظیم ازش یاد میکنه. تصاحب‌گوی رقابت در دنیای کسب و کار این عصر کار راحتی نیست، چون تعداد کمی هستند که حاضرن کارهای لازم رو برای رسیدن به چیرگی در دنیای تجارت انجام بدن. تعالی چیز نادریه و همینطور افرادی که بازی تجارت رو در سطح بالا انجام میدن بسیار کمیابند. بنابراین میدان از آن شماست. البته اگر با روشی در میدان ظاهر بشید که من تشویقش میکنم و این هم یک بینش قدرتمند، در سطح عادی رقابت بسیار زیاده، اما در سطح فراعادی تقریباً هیچ رقابتی وجود نداره. هیچ وقت چنین فرصت مسحور کننده‌ای برای بی‌رقیب بودن وجود نداشته، چون در عصر فقدان تمرکز، ارزش‌های فرسوده و زوال ایمان مردم به خودشون و همینطور قدرت درونی ذاتیشون، عده کمی خودشون رو وقف تعالی میکنن، چون وقت یک بار ممکنه در رستوران یا فروشگاه کسی رو ببینید که فکر و ذهنش کاملا در لحظه حال حاضره، به طرز قابل توجهی مؤدبه، به شکل غیر معمولی دانا، پس از اشتیاق، پر از اشتیاق، به شکل شگفت انگیزی سائی، تجسم خلاق داره، نوآوره و شدیداً در زمینه کاریش عالیه، تقریباً محاله. درسته؟ کارآفرین گفت بله، خودم باید با چند هزار نفر مصاحبه کنم تا کارمند ارزشمندی مثل این رو پیدا کنم. میلیاردر فریاد زد پس شما رفقا مزیت رقابتی عظیم رو دارید. خوش به حالتون. به احتمال زیاد میتونید در زمینه کاریتون یک تازی کنید، چون امروزه عده کمی اینطوری هن. سطح تعهدتون رو بالا ببرید.
استانداردهاتون رو ارتقا بدید و بعد سرگرم این بشید که خودتون رو به صورت پیشفرض به اون فرد تبدیل کنید. و این نکته خیلی حائز اهمیته. شما باید به صورت هر روزه خودتون رو بهینه سازی کنید. استمرار واقعاً DNA تعالی به شمار میاد و بهبود روزانه کوچک و به ظاهر بی اهمیت وقتی به طور مستمر انجام بگیره به مرور زمان نتایج حیرت آوری رو رقم میزنه. لطفاً به یاد داشته باشید که شرکت‌های بزرگ و زندگی‌های فوق‌العاده توسط انقلاب‌های ناگهانی ساخته نمیشن. نه، اونها به واسطه تکامل تزایدی محقق میشن. موفقیت‌های کوچک روزانه و تکرار مستمر به مرور زمان باعث ظهور تعالی میشن. اما امروزه افراد کمی شکیبایی لازم رو برای ادامه دادن این بازی طولانی دارند. در نتیجه عده کمی از ما به اسطوره تبدیل میشن. هنرمند حین تنگ کردن پیراهنش با قدردانی گفت این اطلاعات فوق‌العاده است و همینطور برای هنرم خیلی با ارزشه. خوشحالم که این رو میشنوم. ببینید، میدونم که هر دوی شما مقادیر زیادی مطلب رو ظرف مدت کوتاهی یاد گرفتید. درک میکنم که سحرخیزی یک مهارت جدیده که تازه دارید اون رو جا میندازید. تمام چیزهایی که درباره رفتن دنبال عظمت همرنگ جماعت نشدن، چشم پوشی از عمل کرد در حد متوسط و سرزنش کردن زندگی معمولی یاد گرفتید، احتمالاً براتون سنگینه. پس لطفاً فقط نفس بکشید و کسب آرامش کنید. رسیدن به مدارج استثنایی یک سفره. رسیدن به مدارج چیره دستی در زمینه حرفه و هنر یک سفر طولانیه. روم رو که یک شبه نساختن، درسته؟ هنرمند اعلام موافقت کرد، درسته؟ کارآفرین هم پذیرفت، بدون شک. میلیاردر ادامه داد و همینطور متوجهم که اوج گرفتن به عرصه‌های نابتر از قدرت متعالی و مقتدرانه ترین موهبت‌های بشری فرایندی پرزحمت و ترسناکه. من این فرایند رو طی کردم و چنانچه به یادگیری و اجرای روش 5 صبح متعهد بمونید، پاداشی که به سمتتون سرازیر میشه ارزشش از هر مقدار پول، شهرت و قدرت دنیوی براتون بیشتر خواهد بود و چیزی که امروز یادتون دادم جزء ضروری از نظام سحرخیزی و آماده سازی خودتون برای تبدیل شدن به یک نخبه موفق و یک انسان روشنی بخشه. در جلسه بعد به طور عمیق‌تر به این موضوع میپردازیم. گمونم چیزی که خیلی دلم میخواد قبل از مرخص کردن شما رفقا و رسیدن به تفریحاتتون بگم اینه که رشد کردن به عنوان یک حرفه‌ای و یک انسان ممکنه کار دشواری باشه. در عین حال زیباترین کاریه که انسان میتونه انجامش بده و همیشه به یاد داشته باشید که شما وقتی زنده تر از همیشه اید که قلبتون تندتر میزنه و ما وقتی بیدارتر از همیشه ایم که صدای فریاد ترس هامون از همیشه بلندتره. کارآفرین در حالی که نسیم زیبای اقیانوس بین موهای قهوه‌ای‌اش حرکت می‌کرد گفت پس باید مسیر رو به سمت جلو ادامه بدیم، درسته؟ دولتمند گفت کاملا درسته. تمام سایه‌های عدم اطمینان در تابش گرم استمرار حل میشن. بسیار خوب. و حالا یک مثال دیگه درباره رویکرد چالش پذیری در زندگی حرفه‌ای و شخصیتون و دستیابی به مزیت رقابتی عظیم از طریق جزئی نگری در پروژه‌های مهم
با مهارت‌های ضروری و در خلال فعالیت‌های مهم. بعدش خیلی دلم میخواد با هم کمی شنا و غواصی کنید و حمام آفتاب بگیرید. باید اون ناهار تماشایی رو ببینید که تیمم براتون آماده کرده. من باید برای جلسه‌ای به پورت لوئیس برم، ولی امیدوارم شما 2 نفر اینجا رو مثل خونه خودتون بدونید. پس آقای رایلی لحظه‌ای درنگ کرد، بعد خم شد و نوک انگشتان دستش را 4 مرتبه رساند به نوک انگشتان پا و زیر لب این ذکر رو تکرار کرد: امروز یک روز با شکوه و من اون رو با اشتیاق و درستکاری نامحدود، توجه حقیقی به رویاهام و قلبی پر از عشق به عالی ترین شکل زندگی خواهم کرد. میلیاردر بعدش ادامه داد: خاطرم هست که مقاله‌ای میخوندم که در اون از مدیرعامل مونکلر شرکت مد ایتالیایی پرسیدن غذای محبوبش چیه. اون جواب داد اسپاگتی و بعد توضیح داد که درست کردن این غذا خیلی ساده است، چون فقط از پاستا، گوجه فرنگی تازه، روغن زیتون و ریحان تشکیل شده. اما کالیبراسیون مواد اولیه نیاز به تخصص و مهارتی غیر معمول داره. این لغتیه که من و شما باید در مسیر ارائه بهترین بازی، افزایش عملکرد و اثرگذاری روی دنیا در رأس ذهنمون قرار بدیم. کالیبراسیون، هماهنگ شدن با ظریف‌ترین نگرش‌ها و پالایش جزئی ترین جزئیات، دقیقاً همون چیزیه که جزئی نگری و صعود به مدار نبوغ ذاتی و زیستن یک زندگی جادویی میطلبه. و بعد مرد با نفوذ عجیب تکه پارچه ابریشمی را داخل جیب شلوارکش گذاشت و ناپدید شد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.